بچه‌ها امروز هم یه ویدیو 2 نفره داریم. آقا من عسلو امروز میخوام کلا سورپرایزش کنم. ببین بیشتر مسافرتایی که من این اخیره رفتم تنها بوده، ولی این یکی مسافرت رو با عسل داریم میریم. من دیشب بهش گفتم که قراره بریم ترکیه. از ترکیه خوشت میاد که؟ خیلی استانبول. ایول یه جای استانبول میخوام ببرمت که تو زندگی طرفی. آماده ای؟ بزن خدش. لتس گو. بچه‌ها چمدونامون هم آماده است. این چمدون عسله، البته نصفش خالی، اینو بعد عوض کنیم. اینم چمدون منه. الان یه مشکلی که داریم اینه که واقعا اینو بعد عوض کنیم. این خیلی برای پروازی که ما گرفتیم بزرگه و نصفش هم خالیه. تنها دختری که من تو زندگیم دیدم که وسیله همراه خودش کم میبره. مثلا چمدونش کوچیکه، گوگولیه، اینجوریه. خدا رو شکر بچه‌ها، خدا رو شکر. من الان حوصله این که بخوام 20 کیلو چمدون رو پشت خودم بکشم و ندارم. جان مال منی. بذار نگاه کنم تو رو یا عالمه. رسیدیم فرودگاه 2 ساعت زودتر رسیدیم. منتظریم تا پروازمون پرواز کنه. عزیزم تو آخرین بار کی استانبول بودی؟ 3 سال پیش. دلتنگ استانبول شده بودی؟ خیلی. استانبول یا برلین؟ استانبول. استانبول یا ایران؟ چیزایی می‌پرسی 100% ایران. منم کلی دلتنگ ایران شدم، ولی به زودی ایران هم میایم. درست شنیدید؟ به زودی ایران هم قراره بیام. بچه‌ها من این چند وقته کشور زیاد رفتم. مثلا انگلیس رفتم، دانمارک رفتم، سوئد رفتم و همیشه هم با دوستام رفتم. دلیلش هم اینه که من مسافرتایی که خیلی قراره کار کنم، مثلا وقت برای خودم کم دارم، همش داریم فیلم برداری می‌کنیم یا کار دیگه داریم، و همیشه یا با دوستم میرم یا تنها میرم و اصلا نمیبرم که بهش بد نگذره. مثلا با 200 رفتیم انگلیس، با پوریا رفتم. اصلا اگه میومد تو 200 خیلی اذیت میشد. بعد یه نکته، من یه بار با اصلم با پراید رفته بودیم سوئیس، بعد تو کامنت ها کلی کامنت اومد که گفتن میران این چه کاریه کردی، جون خودتون رو به خطر انداختی، چرا خانومتو بردی و فلان و بهمان. بعد از اون ویدیو من دیگه اصلا با 200 نبردم انگلیس. بعد کلی کامنت گذاشتن گفتن شما از هم جدا شدید، چرا با دوستت رفتی، چرا با خانومت نرفتی. تو رو ببرم میگن چرا بردیش، جونشو به خطر انداختی. تو رو نبرم میگن خب چرا نبردیش. ولی از این بابا من تصمیم گرفتم مسافرتایی که خیلی سختن، همش می‌خوایم کار کنیم و من کم هستم و همش تو سفریم، تو جاده‌ایم، اصلا نمیبرم. دوست داری بیای تو اینجور مسافرت‌ها؟ خودش هم دوست داره بیاد، ولی مسافرتایی که مثلا سوئد دوست دارم. سوئد به غیر از سوئد، ولی سوئد خیلی دوست دارم، اذیتم بشم حاضرم. سری قبل اگه میومدی سوئد خیلی اذیت میشه، ولی مسافرتایی که یه ذره بیشتر تایم داریم و وقتمون آزادتره اونجا با اصل میریم. یس. ما بالاخره نشستیم داخل هواپیما و من و اصل انگار با هم پریم. یه صندلی بینمون خالیه، ولی هواپیماشون خیلی خالیه. بچه‌ها پشت رو نگاه کنید، بیشتر صندلیاشون خالیه. بچه‌ها من با ترکیش اومدم آلمان، بعد یادم میاد اون موقع اولین باری بود که سوار هواپیما شده بودم، بعد برامون صبحونه آوردن، نهار آوردن، کلی احترام گذاشتن. منم گفتم چخ دوزن تشکر، خیلی حال میداد، خیلی حال کردم. آقا بغلمون هم هواپیمای رویال جردانیانه، بعد روش خیلی عجیبه چی نوشته اونجا، نوشته السید لالا ردنی الله. غذا برامون آوردن. غذایی که من برداشتم بچه‌ها بیف بود، اینا کبابه. ترکا خداییش کباباشون خوشمزه‌ن، به پای ایرانی‌ها نمیرسن، ولی به نظرم تو همه کشورها بعد از ایران کبابای ترکیه خوبه. بچه‌ها اصلا میدونه پاستا برداشته بزن ببرم. آقا ما بالاخره رسیدیم به فرودگاه استانبول. همین الان اومدیم بیرون و یاد یه چیزی افتادم. گفتی یاد چی؟ یاد مادر عزیز. دقیقاً. بچه‌ها اینجا همون جایی بود که 2 سال پیش من مامانمو دیدم. دقیقاً همینجا بود. یاد اون دوران افتادم. شاید دلتنگ مادرم شدم. دوباره 2 سال ندیدمش. این سری من همه کارا رو درست انجام دادم. درست و راحت. اگه گفتی چیکار کردم؟ ترانزیت سفارش دادم. الان بعد اینجا یکی بیاد دنبالمون که ما رو مستقیم ببره هتلمون. حالی شده بعد. دیگه نیاز نیست بریم دنبال تاکسی و اینجور چیزا بگردیم. بعد اینکه اون یارو نیستش. اون یارو الان پیام میدم، ولی بعد یه کاغذی چیزی نوشته باشه رو سینه‌اش، مثلا مهران. ولی بچه این سمتا همه نشستن، هیچ کس نیست. من نمیدونم یارو کجا. خب آقا ترانزیت ما هم بالاخره اومد و لیتس گو. به به چقدر اینجا تاریکه. بچه واقعا اگه ترانزیت نمیگرفتیم الان در به در برو دنبال تاکسی بگرد، آدرس رو بهش بده، این کارو کن. Hi, welcome. You ready? Yeah, thank you so much.
آقا ما رسیدیم سمت هتلمون. عزیزم یه جا آوردم سورپرایزت میخوام بکنم. بچه الان ما شماره 10 اتاق ماست. من الان در بیار دنبالش اتاقشم. بعد مثل تو ایرانه، خیلی باحاله. همه ساختموناشون نگهبانی داره. یعنی مثلا پایین که میخوای وارد بشی، حتما نمیدونم با کارت اینا بعد وارد بشی، بعد نگهبانی داره. امنیت ساختموناشون خوبه. اوکی بچه بعدی اتاق ماست و بله رسیدیم. این از کلید. برو اینم چجوریه. این گوشی اینا تامین. خود برو چک کن دیگه. چه میدونم شاید من یه تله یه چیزی اونجا گذاشتم. خدا کنه فقط اتاقش خوب باشه. ولی تو ویدیو که خیلی خوب بود. به حالا پرده رو بکش ببین ویو چطوره. ببین ویوش از همه چیز مهمتره. چطوره؟ چه بادی میاد، چه هوای خوبی خدایی ویوش. ولی ببین از اون چیزی که توی عکس بود یه ذره بدتره. خدایش بچا توی عکس این قسمت‌ها رو نشون نداده بودن. یعنی توی عکس فقط این قسمت‌ها رو ما دیدیم. ولی آپارتمان شیکیه. من که خوشم اومد، بد نیست. تلویزیون داره، آشپزخونه اوپن دیگه، تختش هم که اینجاست. بعد اینجا بازو بسته میشه. بچا خوبی این هتل اینه که قسمت خواب و قسمت چی میگم پذیرایش خیلی راحت اصلا جدا میشه. مثلا شب اصلا زود میخوابه، من میشینم تا نصف شب بازی میکنم، لپتاپو میذارم رو بازی میکنم. آقا آشپزخونه‌ش هم خوبه، اوپن و خفن، مرمر اوریجیناله. به به آقا حمام توالتش هم عالیه به نظر من. عالیه، من حال کردم باش. بد نیست. نظر خودت چیه؟ خوبه. حالا میدونی سورپرایز اینجا چیه؟ اینجا هم باشگاه داره، هم استخرم. اینم از استخر اینجا. چطوره؟ خوبه؟ خیلی. بچه‌ها اصلا خیلی دوست داشت بره استخر. منم بیش از یک ساله که استخر نرفته بودم. واسه گفتم یه هتل بگیرم که استخر هم داشته باشه، قشنگ یه هفته هر روز اینجا کلاس باشه. بچه اینم از باشگاه هتلمونه. ببین دستگاهاش بد نیست، دوچرخه داره، ترتمیل داره، پرسپا داره و یه دستگاه اسمیت داره، ولی هالتر برای سینه و اینا نداره. ولی به جاش سیمکش داره و سیمکشش هم خیلی خوبه. اینم از باشگاه هتلمون، میتونیم 7 روز قشنگ تمرین کنیم. حالا نه اینکه خیلی تمرین میکنه. اما این هتلی هم که گرفتیم نزدیک تکسیمه. البته نزدیک تکسیم تو خود تکسیمه. ولی اصلا اینجا رو بهتر بلده. الان کجا بریم؟ استقلال کجاست؟ استقلال. بریم همین پایین چه میدونم یه دور بزنیم، بعد بیام اینجا یه ذره استخر، یه ذره چه میدونم تلویزیون، لپتاپ، من یه ذره بازی کنم، به کارام برسم. بهتر نی؟ فکر کنم نیست. امشبو ببین من بعد اینجوری برم بیرون با یه شلوار کوتاه، چون که هوا خیلی گرمه، حال میکنم. خب بچه‌ها ما اینجا مستقرم شدیم و اولین کاری که من کردم بچه‌ها خداییش نگاه کنید، لپتاپو در آوردم، نه به خاطر اینکه بازی کنم بلکه دارم اینجا به کارام میرسم. الان کلی این فایل‌ها رو بعد دانلود کنم و سرعت اینترنتشون هم خوبه. یعنی مهمترین چیز برای من اینجا سرعت اینترنت بود. سرعت دانلودش به 26 مگابایت در ثانیه هم رسید، ولی نوسان داره بین 10 تا 20. سرعت آپلودش هم تقریبا 2 مگابایت در ثانیه، یه ذره کمه. ما تو برلین خونه خودمون سرعت آپلودمون 5 مگابایت در ثانیه است، ولی تو بهترین حالت تو آلمان مثلا 10-12 مگابایت هم میتونی بگیری، حتی 20 مگابایت هم میتونی بگیری، ولی خیلی کم پیش میاد. شاید 1% امکانش وجود داشته باشه که اینترنت خونتون خوب باشه که بتونید 20 مگابایت در ثانیه بگیرید، ولی آرزوئه. برای من مثل آرزو میمونه همچین سرعت اینترنتی. خب عزیزم بریم سمت کجا؟ میدون آزادی. استقلال آزادی. Let's go. من پیدا کردم. زدی گوگل دیگه، چیکار کردی؟ زدی گوگل چی خوب؟ زده گوگل. بزن گوگل. میذارم گوگل. نه با گوشیت بزن گوگل، به همین الان جو. برمی‌دارم میذارم، کاری نداریم. آقا ما الان سیم کارت باید بگیریم. خب بزنه ودافون. آره میذارم ودافون. الان برات میاره 60 تا ودافون. یا 700 متره. ودافون 3 مترکی. تمام شد رفت. بیا بریم اینجا سیم کارت بگیریم. چه کاریه؟ آخه مگه همه جا میتونیم بریم؟ ما می‌خوایم بریم استقلال، تموم شد. حتی پیاده استقلال. خب اینه دیگه. دقیقاً همینجاست. خب دی پلوس وایسا، نه این همینه؟ نه همینه خدایش. خب الان تو زایه شدی که. من زایه نشدم. چرا زایه شدی؟ یه رو زدی. نه همینه. دقیق همون جایی که باید بریم رو زدم. ببین تقریبا همونه. آقا شما تفاوت این دوتا رو بگید. البته وایسا. تفاوت این دوتا رو بگین و بگو. بابا وایسا همینه دیگه. همین برای تو حالا یه کوچه پایین‌تره. حالا یه کوچه زدم که قشنگ بابا حالا بهمون نندازه. حالا یه کوچه فایده نداره. بریم لسو بیام آدرس خودت رو بریم. بچه یه چیز خیلی جالب، آقا ترکا به آسانسور میگن آسانسور، مثلا به حامله میگن چی؟ حامیله. به زن حامله مثلا میگن حامیله. یعنی یه ذره او رو عوض میکنن، بعد خیلی شبیه فارسی میشه. احساس میکنم نزدیک شدم به ایران. البته واقعا هم به ایران نزدیک شدم. آقا یه چیز جالبه دیگه عزیزم، اینو بخون چی نوشته روبرو. نوشته چی؟ لاستیک تعمیری، یعنی تعمیر لاستیک. ببین تعمیر رو کردن تعمیری، بعد لاستیک هم آوردن بالا، فقط جاش رو تغییر داد.
خیلی باحاله. برای من و مهران اینقدر این خیابون جا باحاله با اینکه خیلی زیاد اومدیم. من یه بار اومدم ترکیه، زیاد نه، ولی یه باری که اومدم 2 هفته موندم. البته اینم بهتون بگم که اصلا ترکیه شبیه اروپا نیست، واسه همینه که برامون باحاله. مثلا من خودم 12 سال تو اروپا، بعد آره دیگه مثلا ایرانم نرفتم، حالا اینجا یه ذره شبیه ایرانم هست، گرچه من میگم ایران خیلی جاهاش خفن‌تر و خوشگل‌تر. واسه همه چیز برام یه ذره جالبه. الان یه چیز بهت بگم، همین کرکر مغازه شاید باورتون نشه، ولی من آخرین باری که یه همچین کرکری دیدم مال 12 سال پیشی که ایران بودم، 12-13 سال پیش. اصلا تو اروپا همچین کرکری ندارن. به رستوران اینجا الان بعد راکی بزنی با آهنگ با آهنگ ایبراهیم تادلیس. نه با akşamları. نه durdum senin hanecim içerim ikim. آقا معرفی میکنم بچه، این مغازه خدایی شبیه بقالیه تو ایرانه. خیلی باحاله، خیلی قدیمی، گوگلیه. واه آقا آشغالا رو، خداییش آشغالا رو ببینید کنار خیابون چقدر بده. و اینجا فکر کنم کارگاه مبسازی چیزی باید باشه، به احتمال خیلی زیاد، یا اینکه انباره. و جلومون پشمام از اینا که آره گونی میزنن، نون خشکی. نه نون خشکی نیست، فکر کنم جنس جابجا میکنن. تو بازار تو ترکیه زیاد هست. بچه‌ها توی این مغازه اینا نشستن دارن پاسور بازی میکنن، خیلی باحاله. اینجا هم 2 تا گربه براشون غذا ریختن، ولی گربه‌هاشون خداییش نمیترسن. نگاه کن، اینا نمیترسی. سلام گوگلی، اینجا تو نترس. اینا کوچیکن 1 سالشونه تقریبا. گوگلی بعد چانسی که اینجا دنیا اومدی. الان اگه تو آلمان بودی وضعیتت از من بهتر بود. به خدا گربه خیابونی تو آلمان نیست. آلمانیا عاشق گربه‌ان، به فرزندی قبول میکنن، از بچه‌شون هم بیشتر خرجشون میکنن. کاش من گربه بودم. یه دختر خوشگل آلمانی منو میگرفت. خب امشب فکر کنم کتک بخورم. من بهتون گفتم استانبول بلا نسبت بندازه. بعد همین الان رفتیم توی مغازه، توی تابلو مغازه مثلا زده بود که سیم کارت 50 گیگابایت چقدر 600 لیر. بعد رفتیم داخل مغازه گفتش 10 گیگابایت 1150 لیر. بعد گفتم رو تابلو چرا اینا زده؟ آره نه اول گفت پریپید، گفت شارژی. گفتم تو شارژی اوکی، ما یه هفته اینجا. بعدش گفت نه بعد ترکیش آیدی داشته باشی. قشنگ معلوم بود که داشت دروغ میگفت. بچه‌ها اینم از قیمتای سیم کارت اینجا 30 گیگش مثلا 1300 لیر. اینا ولی خیلی گرونتر، اینا ولی باش زنگ هم میشه زد، ولی من فقط اینترنت میخوام. نمیدونم بچه‌ای که تو ترکیه زندگی میکنن بهم بگن که این قیمت کردن تو پاچمون یا اینکه قیمت اوکیه. آقا بعد از اینکه ما 1 ساعت بیشتر 1.5 ساعت 2 ساعت خیابون تکسیمو گشتیم، بعد از اینکه من بیش از شاید بگم 100 تا ایرانی دیدم، الان اومدیم یه رستوران ایرانی که بیشتر ایرانی ببینیم. بچا قدیما که اصلا می اومده ترکیه عاشق رستوران بود، اسمش چیه؟ ریحون. من شنیدم اصلا همیشه پاتوقش اینجا بوده، همش می اومده اینجا غذا می‌خورده. نگو که تعطیل رستوران ریحون، واقعا تعطیله؟ ساعت چنده مگه؟ 11:30. چقدر تایم زود گذشت. یه رستوران ایرانی بالاتر میخوای بریم اونجا؟ رستوران ایرانی کله پاچه داشته بود. کباب هم داره دیگه نداره؟ بچه‌ها رستوران مورد علاقه اصل تعطیله. الان ناامیدی رو بچه‌ها از برلین هی داشت میگفت بریم اینجا شله زرد بخوریم. بعد ناامیدی رو از چشمانش دارید میبینید. آقا ما غذامون
هم خوردیم. الان اومدیم دوباره هتل و خواستم یه چیزی بهتون بگم. بچه آخرین باری که من ترکیه بودم، استانبول بودم، تقریبا 2 سال پیش بود و 2 سالم کمتر، 1 سال و 10 ماه پیش. از اون موقع تا به الان احساس میکنم قیمتا 10 برابر بیشتر شده، بی خانمان بیشتر داریم و شهر نمیدونم انگار کلا تغییر کرده، اصلا باورم نمیشه. و اینم بهتون بگم که بچه‌ها من دارم ترکیه رو نسبت به آلمان مقایسه میکنم، هیچ کاری به ایران نداریم، یعنی به هیچ عنوان نسبت به ایران من مقایسهش نمیکنم. من یادمه 1 سال و نیم پیش که اومده بودم اینجا، مثلا غذا که میگرفتم چه میدونم یه رستوران میرفتیم، مثلا بهترین غذا رو سفارش میدادیم، حد اکثر باهام در میومد 10 تا 12 یورو. بعد ما امروز رفتیم یه رستورانی چنجه سفارش دادیم توی نون و چنجه توی نون باهامون در اومد هر پرس 19 یورو. 19 یورو برای من قیمتی نیست، هیچ مشکلی نیست، ولی من امروز دیدم کلی آدم بی خانمان توی خیابونه. همین الان داشتیم میومدیم داخل هتلمون، یه بنده خدایی جوون بود، فکر کنم 18 19 سالش بود، دم در هتل سردش بود، بعد تیشرتش رو آورده بود چه میدونم روی آستیناش اینجوری که گرمش بشه. بعد من حالا تعریف نباشه ولی یه دونه آب دای پیش دادم و یه دونه کیک. حس خیلی بدی گرفتم و نمیدونم اصلا جالب نبود. من سری قبل که اومده بودم اینجا خیلی بهتر بود. از اون طرف هم کنترل زیاد شده. تو پیاده رو ما 3 تا پلیس دیدیم داشتن مثلا مدارکا رو چک می‌کردن. تو خیابون 3 بار بچا 3 بار خیابونو بسته بودن، داشتن ماشینا رو چک می‌کردن. هم چک زیاد شده، قیمتا گرون شدن، بی خانمان زیاد شده و نسبت به حقوقی که مردم اینجا دارن واقعا من نمیدونم چجوری امر معاش میکنن. البته بازم بهتون میگم من به هیچ عنوان این کشور رو با ایران مقایسه نمیکنم، میدونم اقتصاد ایران بدتره، ولی از اونجایی که من 12 سال ایران نبودم و معمولا توی آلمان زندگی میکنم واسه همین با آلمان مقایسه کردم ترکیه رو و به هیچ عنوان با ایران مقایسه نکردم. البته این جنبه‌های بد استانبول بود که الان بهتون گفتم، جنبه‌های خوبم داره که از فردا بهتون نشون میدم. یه روز جدیده و امروز قراره که خیلی کارا اینجا توی ترکیه انجام بدیم. اول از همه عزیزم قراره کجا بریم؟ اورتاکل و ببک. اورتاکل ببک که اصلا گفته خیلی محلهای قشنگ ترکیه هستن و ما چند شب پیش هم توی تاکسیم بودیم که اصلا از اونجا زیاد خوشم نیومد و امروز قراره که بریم به این 2 تا محله. فقط یه چیزی می‌خواستم بهتون بگم بچه‌ها، من واقعا نمیدونم چرا توی ترکیه همه تاکسی‌هاشون میخوان کلا سر آدم بذارن. همین الان ما 2 تا تاکسی گرفتیم، 2 تا تاکسیه از اینجایی که هستیم تاکسیم تا تا اورتاکوی بهمون گفتن میشه 1000 لیر، در حالی که اصلا 1000 لیر نیست، تقریبا 400 لیر پول کرایشه. آره دیگه، تا میبینن توریستیم سری میان میگن که آره کلا سرمون بذارن، میان میگن که اوکی آبی 1000 لیر چه میدونم آره یا نه، بعد قبولم که نمیکنی میرن. ولی معمولا اینجوریه که اینا بعد تاکسومتر رو روشن کنن که از 50 لیر شروع میشه و ته 400 لیر، تهش 500 لیر پول تاکسی میشه. یعنی قشنگ 2 برابر تا 3 برابر اینا میخوان بندازن به توریستا. من واقعا فاز اینا رو نمیفهمم. یه چیز بد دیگه هم که داره اینه که مثلا توی مغازه میری یه جنسو میخری 400 لیر، تو مغازه بغلش بهت میده 1500 لیر. یعنی واقعا گرون فروشن، اصلا هیچ تعرفه‌ای ندارن. بیشتر هم آره تو تاکسی جای توریستیش همش اینجوریه. جای توریستیش بیشتر اینجوریه. ولی واقعا از تاکسی‌هاشون خیلی ناامید شدم. خجالت بکشید تاکسی دارای کلاهبردار ترکیه، خجالت بکشید. یه چیز خیلی جالبه اینجا رو ببینید. اینجا 2 تا ماهیگیرن، بعد از این ور دارن ماهی میگیرن، با نون هم داره ماهی میگیره. یک گله ماهی این پایینو میندازه سری میان نونا رو بخورن و بعد گیر میافتن. حالا چیزی که میخواستم بهتون بگم 2 تا ماهیگیر اینجان، ولی این اینجا چیکار میکنه؟ این خیلی جالبه. این فقط منتظره که اینا یه ماهی بگیرن حواسشون نباشه برداره و بره. یکی گرفت. دیدی چیکار کرد؟ کثافت. ببین تا ماهی اومد این رو خواست بگیره، ولی میدونه که نبودن زیاد نزدیک شه، دعواش میکنن. بچه‌ها راز خوشبخت کردن عسل الان بهتون میگم. یه دونه هزیناست. یه کمپیر بهش بدی تا یه هفته برای خودش خوشبخت و خوشحاله. الان خوشحالی؟ آره. بزن به بدن شاد چی. قبلا من
من شکمون نبودم الان جدیدن اینجوری شده. اینطوری میگه. بچه‌ها اینم غذای چون مخصوص ترکاست فکر کنم. من تو آلمان یه بار خورده بودم. میان کلی خرت و پرت میندازن توی سیب زمینی، بعد به قیمت 400 لیر میندازن به توریستا. جان آقا اینجا رو ببینید. ما غذامونو خوردیم بچه‌ها، بعد اضافه غذا رو داریم میندازیم برای این ماهی‌ها. چقدرم گشنن. همشون الان اینجا جمع شدن. همشون هم گشنن انگار. ولی کیفیت آب اینجاش خیلی باحاله بچه‌ها. فکر کنم وصل به مدیترانه اگه اشتباه نکنم و همون جوریه دقیقاً. یعنی من تو یونان و فرانسه و ایتالیا هم که رفتم لب دریای مدیترانه کیفیت آب همین جوری بوده و من خیلی این دریا رو دوست دارم. بچه‌ها پوست که براشون میندازی دیگه دعوا میکنن سرش. می‌بینی؟ شیرجه میزنن براش. ببین همه ماهی‌ها رو الان اینجا جمع کردیم. اون ماهیگیری که اون پشته دیگه ماهی سمتش نیست. ولی ما گولشون نمیزنیم. یس. ما شکارشون نمی‌کنیم. تمام آقا ما همه سیب زمینیامونو بچه‌ها دادیم به اینا. الان همشون سیرن خدا رو شکر. بیا آخرین تیکر این داره میخوره. بعد اونجام انداختم، اونجام دو تا دسته دیگه هم هستن. آقا جان من نگاه کنید بچه‌ها، گربه الان رفته این بالا. خب این بالا چیکار می‌کنی؟ آویزون هم شده قشنگ. این پایین الان این اومده جاشو گرفته، بعد خودش رفته اون بالا. ما هنوز توی اورتاکویم. بعد اینجا خیلی جالبه، شبیه انگلیسه واقعا میگم. انگلیس شهرهای ساحلیش دقیقاً ساختموناشون همین جوریه. بعد تعجب میکنم یه همچین جایی توی استانبول هست. خیلی خوشگله، خیلی حال کردم با این منطقه. بچه‌ها این سمت کلاً کانال و قایق‌های تفریحی خیلی لوکسه و این ور دارم میگم اینجا واقعا خونه‌هاشون شبیه انگلیسه. ایده که بیام اینجا با عسل بود، خیلی هم حال کردم. بزن تا عالی بود. ولی واقعا من اگه بخوام یه روزی استانبول زندگی کنم، مثلا دوست دارم توی ساختمون اینجوری باشم، بعد روبرو آب باشه، بعد هر روز بیام اینجا ماهیگیری. خیلی حال میده. اینجا باید گرونم باشه. بعد پشت سرمونم اونجا یه کشتی تفریحیه، اینم خیلی خوشگله. رنگش هم عالیه، رنگش خاکستریه، با اونم خیلی حال کردم. ما توی این چند روز گذشته بیشتر تاکسیم بودیم. اصلا با تاکسیم حال نکردم اصلا. هم آدماش بندازن، هم همه چیز گرونه. اصلا یه جوریه، اصلا آدم احساس خوبی بهش دست نمیده اونجا. استانبول گردی با عسل. اول از همه منو برداشته و برده اینجا، میگه پیاده بریم تا بیبک، تقریبا 2-3 کیلومتر. بعد الان وسط راه اومده اینجا نشسته میگه من دیگه نمیتونم. چقدر خسته؟ نه سرم درد گرفته. ببین دارم سر. پیاده میگه نمیتونم، میگم با تاکسی بریم، میگه نه. چیکار کنیم الان؟ نمیتونم. خب ما الان دقیقاً اینجاییم، بعد ببک از اینجا شروع میشه. الان چیکار کنم عزیزم؟ تاکسی بگیرم یا میخوای پیاده بری؟ من دلم میخواد پیاده برم اینا رو ببینم. خب الان بچا عسل در لحظه دوباره یه تصمیم دیگه گرفت. الان دوست داره پیاده بره. من الان می‌خواستم تاکسی بگیرم. ولی تا اینجاش خداییش من خیلی حال کردم. خیلی دوست داشتم استانبولو. البته این منطقه شو اینجا رو واقعا خیلی دوست داشتم. خیلی باحاله. یه ذره چه می‌دونم شبیه یونان میمونه، یکم شبیه اروپاست، یکم باحال، خوشگله، باصفاست. یکم نه هست یه ذره است. شبیه ایتالیا اینجور چیزا هم هست. باحاله. آقا من دوست داشتم. استانبول یه چیز دیگه. اوکی استانبول ولی خیلی باحاله. من اینجا رو دوست داشتم. بعد بهتون گفتم نمیدونم چرا ولی از تاکسی و اون سمت اصلا خوشم نمیاد. بالاخره رسیدیم به ببک. الان راضی شدی؟ خوش گذشت به؟ ولی خداش خیلی خوشگله، سلیقت خیلی خوبه عزیزم. بچه‌ها خیابوناش خیلی باحاله. خیلی خفنه. پر مغازه است، شلوغ، با صفاست. بعد اون ور آب، این ور مثلا چه میدونم از این کوچه‌هاست که یه تیکشون بالا تپه است. خیلی قشنگه. بعد ماشینایی که اینجا هستن همه لاکچری ان. بیا آودی آ6، اونجا لکسوس داریم، ولوو، یه دونه جی کلاس، یه دونه سی ال اس کنارش. خیلی محله با کلاس خفنیه.
آقا اصلا خوشحاله. الان یه کاری میکنم خوشحال‌تر شی. میدونی میخوام کجا ببرمت؟ میخوام ببرمت آفرین رستوران مورد علاقت که چند روز پیش تعطیل بود. بریم اونجا یه شام هم بزنیم به بدن، شارژ شیم، قشنگ شارژ بشیم. آقا ما بالاخره رسیدیم سمت رستوران ریحون توی تاکسی. الان خوشحالی نه؟ یا کنید بچه‌ها اصل داره لبخند میزنه. این به این معنیه که الان خیلی خوشحاله. خداییش بچه‌ها یکی از بهترین رستوراناست. خب طعم غذاش باید خیلی خوب باشه. من خیلی تعریفش رو شنیدم. ولی قیمتاشون یکم زیاده. مثلا یه دونه شیشلیک بخواید بگیرید در میاد 1600 لیر. به علاوه برنجش که جداست که اونم کم در میاد 170 لیر. یعنی یه شیشلیک اولوش 1800 لیر باهاتون در میاد. که قیمتشو به دلار این پایین می‌نویسن. به نظرم قیمتش یکم زیاده. ولی بریم و ببینیم که کیفیتش چجوریه. ولی شنیدم خیلی کیفیتش خوبه. آقا اینم از چایمون. یعنی واقعا بعد از 3-4 ساعت پیاده روی یه چای الان میچسبه. مثلا یه چای تو رستوران ایرانی. آره البته ما چای و کافه هم خوردیم. به بچه‌ها غذامون هم اومد. بچه‌ها عجب غذایی. این از شیشلیکاش که خیلی باحاله. بعد زیادم گذاشتن خداییش. تنها رستورانی که دارم میبینم واقعا 6 تا لیک میارن. خدا تو انگلیس 4 تا آوردن. آره بعد اینم از مایچه که اصل جان سفارش داده. تست بکنم چه جوریه. کاملا کیفیتشون هنوز اونجوریه. آخرین بار که اینجا بودید؟ تقریبا 2 سال و نیم پیش. بچه‌ها 2 سال و نیم پیش اصل اینجا بوده. خوبه؟ هنوز؟ آره؟ همون کیفیته؟ به بچه ما هم یه تیکه تست کنیم. شیشلیکاش هم عالیه، خیلی خفنه.